کیانی در 20 بهمن ماه 1328 به دنیا آمدم. خب خانواده ما از کیانی‌ها بودن که خوانین ممسنی بودن. اون موقع برای دخترها سواد و این چیزا خیلی عیب بود و کسی نمیذاشت دختراش مثلا سواد یاد بگیرن. خب معلم هم نبود. ما یک ملایی رو پدرمون برامون گرفته بود که فقط خوندن و نوشتن قرآن رو ما یاد بده. پدرتون چرا متمایز بود؟ خدای سواد خان بود دیگه، دلش بخواد دخترش با سواد بشه. و بعد از 2 سال که ما این کار انجام دادیم، اون وقت معلم دولتی اومد تو محل ما دیگه. پدرم ما رو ثبت نام کرد، همینطور به ترتیب 5-6 تا از بچه‌های کدخداها، رعیت‌ها، اینا رو همینطور با ما هم کلاس که دیگه یه 20 شاگردی بود دیگه شروع کردیم به درس خوندن. همون سالی که کلاس دوم بودم، اولین سالی که معلم ما رو امتحان کرد، تقریبا یک آخره زمستون بود. ما رفته بودیم برای نهار، دیدیم یکی از بچه‌ها میاد خونمون که معلم فرستاده بازرس اومده بیاین مدرسه. خواهرام نیومدن. من با یکی از دختره کدخدامون که با من دوست بود بهش گفتم میای بریم. گفت آره. منم یه لباس قرمز لوری ترکی داشتم پوشیدم و با اون دوستم دویدیم. وقتی وارد شدیم دیدیم یه آقای خیلی شیکو پیکو پیپیاندنچه. وقتی ما رو دید به معلم برگشت گفت به به مثل که دخترم داری، چون دختر ممنوع بود مدرسه. خلاصه 2 سال کردن، من سوالا رو جواب دادم. حتی به شوخی کرد، گفت که تو که مثل که خوشگل هستی، باهوش هم هستی، نمیدونه از بچه‌ها جلوتری. خلاصه دیگه امتحان گرفت و رفت. بهمنبگی بود دیگه. من از کلاس دوم تا 6م 4 سال که درس میخوانم تو اون مدرسه، هر سال بهمنبگی میومد، مدرسه ما رو امتحان میکرد برمیگشت. بعد سال 43 من اومدم امتحان دادم دانشسرا، من قبول شدم. اون موقع شبان روزی هم نبود. ما عموم یه خونه بزرگی تو خیابان وصال داشت که 40-50 تا اتاق داشت، 5000 متر بود. یکی از اتاقا به من دادن که اونجا دیگه میخوابیدم، اذان میخوردم، بعد میرفتیم دانشسرا. تا موقع دانشسرا که ما 16 تا دختر بودیم، کلاسمونم جدا بود با پسرا. بعد همینطوری پچ میکردن. یه 2 تا دوست داشتم که با من هم کلاس بود. یکیش به من گفت که میگن آقای بهمنبگی از تو خوشش میاد، میخواد با تو ازدواج کنه. من بعدم اومد گفتم یه حرفات چیه، من نامزد دارم. تا وسیله راننده که ما رو میبرد دانشسرا کلاس برمیگردان، از او پیغام داده بود اگر من بخوام با شما ازدواج کنم با من ازدواج میکنی، فقط باید 2 تایی بدونیم، هیچ کس ندون و تو راننده. من به راننده گفتم بذار یکم فکر کنم، یا 2-3 روز به من مهلت بده فکر کنم. دیگه من رفتم با دختر عمم مشورت کردم، گفتم یه همچی چیزی میخوام بهت بگم، به کسی هم نگو. بهمنبگی همچه پیغامی به من ازدواج کنم. دخترم هم که آره ازدواج کن، خیلی هم خوبه، بهتر از پسر فلانیه، بهتر خیلی هم خوبه. دیگه بعد از 3 روز من وسیله همون راننده پیغام داد آره من با تو ازدواج میکنم. که دیگه اومد تو محل با پدرم، با مادرم، با خواهر بزرگترم مشورت کرد. اونا هم گفتن اگر خودش میل داشته باشه با شما ازدواج کنه ما حرفی نداریم. گفت خودش جواب مثبت داده.
به این نتیجه رسیدیم که زودتر یه عقدی بشه، برای که قشقایا لورا او پچ میکرد او دخالت میکرد. ما 7 مهر ماه 44 بالاخره عقد کرد. این 30 سال اختلاف سنیه براتون مهم نبود؟ نه، چون فرهنگمون یکی بود. اما وقت میدونستم یه آدم استثنایی است، اول از قیافش و ریختش و جستش و کاری که انجام میده، که تو عشایر ایران جاهایی که میره و بچه های عشایر باسواد میکنه و سوادی نبود تو عشایر، زنا را جز فرزند حساب نمی کردن، زنا را نمیذاشتن، دخترها را. عشایری ها وقتی بعدی عشایری میپرسیدی چند تا فرزند داری، مثلا فقط فرزند پسر میگفت 2 تا پسر دارم، مثلا 3 تا هم کلفت. دختر میگفت کلفت، بگو دختر اجازه نمیدادن درس بخونه. تا اینکه بر من بگی مدارس عشایری رو که برپا کرد، هر مدرسه‌ای که رفت تا دختر تو اون مدرسه نیست، مدرسه رو امتحان نمی‌کرد. من یه مرتبه خودم همراهش بودم که رفتیم یه مدرسه، الان اون معلم هم زنده است، تا 41 شاگرد داره، 1 دونه دختر نداره. بر من بگی اسمش آقای موسوی بود. آقای موسوی همه مادرای اینجا پسر زاییدن، دختر نزاییدن، چرا دختر نداری؟ گفت نمیدونم. گفت من مدرسه امتحان نمی‌کنم. ما سواری ماشین، همین ماشین استیشن شدیم، رفتیم یه مدرسه دیگه. تا اون مدرسه 8 تا دختر داره، یا 12 تا هم پسر. ما دیگه شب اونجا، چون راه اون وقت اون موقع نبود، راه آسفالت اینا نبود، همونجا خوابیدیم. فردا دیدیم یک قاطر سواری مردم داره میاد، تا یه نامه معلم نوشته آقای بهمن بگی 21 شاگرد دختر دارم، برگشتیم دیدیم تا درسته، از دختر کوچولو اینقدی تا بلندقد همه کلاس اول. بعد از اون مدرسه یه پزشک بیرون اومد. خب شما ببینید در بین مناطقی که دختر جز بچه نباشه، دختر اسمش نرسه، آقای بهمنبگی چنان عزت و احترامی به دخترها و به زنها بخشید واقعا که اینا به همسن و با مردان میدونست و واقعا هم یعنی به عینه عملا نشون میداد، نه که شعار میداد، عملا نشون داد که نه، شما دخترای من هیچ فرقی با پسرای من ندارید و میدان به ما داد. ما کار کردیم، تلاش کردیم و هیچی هم بخود هم در کلاسامون، در درسمون، در تحصیلمون هیچی از مردا هم کم نیورد. اینجا 4 سال توی دبستان شیراز کلاس دوم درس دادم. 2 سالم یه عده از بچه‌های بی سرپرست که یک شیرخوارگاهی بود، سوادشون رو یکی از وزرا گفته بود که اینا بی سواد بودن، اینا سوادشون رو بدید دست بهمنبگی. 2 تا معلم بهمنبگی انتخاب کرد که به او بچه‌ها درس بده، دختر بودن همه. منم دیگه مدرسه گفت نرو، برو این شیرخوارگاه به بچه‌ها به لباساشون، انضباطاتشون نگاه کن که غذا چجوری بهشون میدن، شیر بهشون چجوری میدن، لباس. من 2 سالم اونجا بودم. بعد از 2 سال 10 سالم مدرسه عشایری بهمنبگی درست کرد که برای کارمندا، کارگرا، راننده ها و خود ما و اینا تقریبا 200-300 تا بچه پسر دختر. من مدیره شدم. 10 سال مدیر مدرسه بودم که به این دلیل من انتخاب کرد برای مدیر که حرف من اداره گوش میداد. بهترین آزمایشگاه داشتیم، 5 تا اتوبوس خیلی خوب با 4-5 تا راننده خوب، با شاگرد راننده. اینا رو تمام بچه‌های عشایری که اطراف شیراز بودن و پدراشون تو اداره آموزش عشایر کار میکردن، اینا رو از همه نقاط برمی داشتن میآوردن مدرسه ما درس میخوندن، تا ساعت 2 بعد از ظهر هم میبردن میرساندن. بعد از انقلاب که
دیگه انقلاب شد، همه ول شد، رفتیم تهران 8 سال. من اخراج کردم، ریختن در خونمون بهمن بگیرن. من رفتم دم در، دیدم عده زیادی اومدن خونمون، اینجا نبود، تو خیابون نادر بود اون طرف. عده زیادی اومدن بهمن بگیری میخوام. گفتم بهمن بگیر نیست. من چادر زده بودم سرم. یکی از بچه‌ها که اومده بود خیلی تند بود اینا، به ترکی به یکیش گفت، من ترکی میفهمیدم، گفت که اگر تو دک یولی چرا اگر گرفتیمش هم تو را کاش باید بسازیم. وقتی من اومدم تو در بسم اومدن تو که یه همچی جریانیه، تو بلند شو ما یه لباس بپوشیم بفرستیمت خونه همسایه. به همه بگی گفت نه من میخوام برم جلو در. من چیکار کردم تو همین که منو به همه بگی با هم گفتگو میکردیم و او عصبانی بود منم عصبانی که نگذارم بره جلو در، صدای تیری اومد. وقتی صدای تیری اومد تا یکی از پاسدارا رفت رو دیوار ما بیاد تو. یکی از بچه‌هایی که اومدن کمک ما پاشو گرفته، دستش رو ماشه بوده، تیر به هوا خورده تو شیشه همسایه‌مون خورد کرد و خدا را شکر همسایه نبود. هیچ دیگه به من میگه صدای تیر شنید، خدا را شکر ترسید دیگه، ترسید نرفت. ما وسیله 2 تا کارگر که داشتیم انداختیمش تو خونه همسایه. انداختیمش تو، رفتم جلو در باز کردم، گفتم بیاین تو. گفتم بیاین تو. به من میگی نیست. اتفاقا کسی که اومد تو پسر ربانی بود، آیت الله ربانی، اینجا خیلی چیز داشت. اومد تو خونم و یه تلفن کرد به کمیته، گفت من الان خونه آقای بهمن بگی هستم، پیش خانم بهمن بگی هستم، آقای بهمن بگی نیستن، خانمشون قول دادن اومدن بیان کمیته. شما بگید اینه که اومدن ریختن تو کوچه، 1000 نفر اومده بود. البته طرفدار ما هم خیلی اومده بودن، بیشتر اومده بودن. حتی آیت الله محلاتی ماشین فرستاده بود با رانندهش، به او هم زنگ دادن که بهمن بگیری ببره خونش. دیگه متفرق شدن. اما انقلاب سال 57 تمام ارکان کشور را دستخوش تغییر کرد. بهمن بیگی به اتهام همکاری با دربار مورد تعقیب قرار گرفت و ناچار به تهران فرار کرد و مدتی زندگی مخفیانه داشت. دیگه تا یه هفته هم شبی 40 نفر خونمون میخوابید. بالاخره دیدیم اینطوری نمیشه، یواش یواش از کمیته کاغذ گرفتیم. ما یه ماشینی با 2 تا راننده و از بچه‌ها که تو کمیته بودن مسلح بهمن بگیری بردن تهران. دیگه تهران ما تا 8 سال که ما هم بعد از 2 سال دیدیم اینطوری نمیشه بهمن بگی تنها اونجا، چون بهمن بگی 4 ماه تو خونه خانم منتظمی، هنر آشپزی عکسش اونجا گذاشته، هنر آشپزی رو نوشته، با ما دوست بود، تو خونه منتظمی اونجا پنهون بود. بعد که دیگه رفتن پیش آیت الله اردبیلی یه نامه به بهمن بگی داد که آقای بهمن بگی خدمات ارزنده‌ای و عشایری ایران کرد و هیچ کس حق مزاحمت ایشون رو نداره. نامه رو امضا کرد، مدوی کنی هم امضا کرده بود. دیگه ما رفتیم تهران، تو خیابان میرداماد یک آپارتمانی کرایه کردیم، 2 اتاق خوابه. من بچه‌هامونم کوچولو همه رو برداشتم. اون موقع من ماشین دربار 2 تا ماشین، یه رنج روور به من داده بود، یه رنج روور به بهمن بگی. بهمن بگی ماشین رنج روور به من نداد. من دیگه 2 تا قالی هم فروختم، یه ماشین لند رووری خریدم. اون موقع من تحصیل رانندگی میگرفتم. ما دیگه رفتیم تهران، بچه‌ها رو گذاشتیم مدرسه کودکستان، خونمون هم اینجا اونجا دادیم دست. 2 تا از قمقشه بهمن بگی. دیگه 8 سال تهران موندیم و سال 65 دیگه اومدیم شیراز. زندگیمون همه از بین رفت با یه زندگی وسیعی از راننده و آشپز و مأمور خرید و زن بچه هامون نگهدار و لالایی بگی. یه مرتبه رسید به فقط من با همین زنه که پهلومو بود بردیم تهران.
اینقدر من تونستم این بچه ها رو بهمن بگی رو خونه رو زندگی رو نگه دارم که بهمن بگی بتونه بشینه خاطراتش بنویسه. اگر بگم چه زحمت کشیدم، چه مرامت کشیدم، چه بدبختی کشیدم، هنوز کمه. یعنی اگر من نبودم بهمن بگی رو جلو در میگرفتن میکشتن. بعد تو تهران من یه زنی با یه لندروری، اون موقع با اون جنگ ایران عراق با همه چی هم که کپونی بود، با یه لندروری صبح میرفتم خرید طوری این خونه رو، این زندگی رو، بچه ها رو نگه داشته بودم، نگه می داشتم که بهمن بگی تونست هم به بچه ها انگلیسی، فرانسه، کتاب های سعدی، حافظ، بینوایان ویکتور هوگو رو به بچه ها درس بده. دیگه یه کاری کرد، اجازه گرفت که ما تونستیم سال 65 دیگه خونه رو تحویل بدیم، بیایم شیراز، بیایم اینجا مستقر بشیم. بازم من با همون لندرویر، با همون بچه ها مدرسه ببر بیار. یعنی بهمن بگی نمیدونست که حتی این جایزه یونسکو رو داره، اون عکس داره، این قالی رو داره، اون خونه رو داره. اگر من نبودم، نمیخوام تعریف خودم کنم، ولی میدونن اشایری ها، همه میدونن، همه اشایری ها، زن و شهریا تر همه میدونن که اگر من نبودم این قالی هم نبود. این هم خاطرات منه که آقای نویدگویی که کتاب بهمن بگی اوایل چاپ کرد که من به عنوان یه زن اشایری خاطرات من بنویسم. همسر بهمن بگی نوشتم. دیگه آقای کمالی رئیس کتابخانه اسناد ملی برد تهران، خیلی ایراد گرفتن که یه خانم دستش پیداست، موهاش پیداست، یه خانم اشایری، حالا حجابش همین قدیم هم همین بوده. دیگه یه 130 صفحش سانسور شد، یا 120 صفحش هم چاپ کرد. حالا اینقدر خریدار داره که 20 تا 30 تا 40 تا خریدن آوردن اینجا امضا کردم برای مدارس. حالا قرار شده اون 130 صفحه هم اجازه بگیره هم آقای کمالی رئیس کتابخانه اسناد ملی چاپ کنه. برگردید به عقب، فرصتی، شرایطی ایجاد بشه که انتخاب دیگه‌ای داشته باشید و شما رئیس سازمان اشایری بشید، نه آقای بهمن بگی. من نمیتونستم این کار انجام بدم. چرا؟ نه که دیگه اون فکری که بهمن بگی داشت، اون جربزه که بهمن بگی داشت، اون کاری که بهمن بگی دیگه نمیتونستم همچه کاری. شما به عنوان دختر اشایری روستا زندگی میکردید، رفتید درس خوندید توی اون فضای دهه 30 و 40 و بعد معلم شدین و با عنوان معلم سالها کار کردین. بعد یک فضای بحرانی دهه 60 که همسرتون نبود، فرزندان رو بزرگ کردین، این فشارها رو متحمل شدید، شغلتون رو از دست دادین. با این حال توی همه مناسباتی که در واقع رفت و آمدها، مشکلات، مسائل، ارتباطاتی که آقای بهمن بیگی داشته رو سعی کردین مدیریت کنین، کارها رو در منزل انجام بدین، بچه‌ها رو تر و خوش کنین. همه اینایی که میگم از حرفای خودتونه این تاریخچه. پس این نشون میده شما آدم قدرتمندی بودین. خودتون اینطور فکر نمی‌کنی؟ چرا الان هم قدرتمندن. ما با بهمن بگی چندین نفر و 7-8 نفر رو از اعدامی نجات دادیم. اینجا هم رئیس نیروی انتظامی بوشهر توی عروسی دعوایی شده بود، اون کسی که کشته شده بود گذاشتن تو گردن، 8 سال زندان بود، یا باید آزاد میشد یا باید اعدام میشد. دیگه ریختن خونه ما. منم فرداش رفتم خونه خانواده مقتول، خدا را شکر بخشیدن به من. دیگه از زندان زنگ زدن رئیس زندان اینجا عادل‌آباد که فردا ساعت 3 باید بیای زندان. دیگه من با 5-6 بچه ها رفتم، گفتم باید بری پایین اون حلقه رو از گردن برداری. نمیترسی؟ گفتم نه. رفتم پایین، حلقه رو برداشتم، با زنجیر اینا آوردن پایین، زنجیر از پاش برداشتن. دیگه بخشیدن به من. 2 روز بعدش آزاد شد. حالا خواهرش من سوار اسب کرده. اینجا هم نوشته در عفو لذتی است که در انتقام نیست. جایی بود که ببری خسته شی بگی نمیتونم دیگه؟ نه، یعنی بهمن بگیم واقعا حالا جاشم خالیه، همیشه تشکر میکرد. حتی یک زمینی تو خیابان زن به اسم بهمن بگی بود. اداره آموزش پرورش وقت گرفتن اومدن پیش بهمن بگی که آقای بهمن بگی این خونه رو، این اداره رو چقدر شمیدی به آموزش پرورش که ما یه کاری بکنیم. 102,000 متر بود، بهترین جای شیراز. گفت والا
من این خانمم با هم دعوا میکنه دعوا نمیکنه، ولی به من گفتی همچه جریانی، این زمین مال من نیست، مال اداره آموزش اشایره. اگر به اسم منم هست سندش از این خانم بگیرید، از خانم من ببرید، هر کاری دلتون میخواد بکنید. من اصلا مال نمیدونم چیه، خونه نمیدونم چیه، زمین. اگر این خانم من نبود من توی زمین به خونه به بزرگی هم نمی نشستم. این زمین ایشون خریده، من نخریدم. معلم بوده، پولش داده خریده، حالا من هم آورده نشان داده. ایشون خیلی راحت میتونست حداقل بعد از آقای بهمن‌بگی خودش رو بکشه کنار اصلا و به قول معروف یه زندگی آرام داشته باشه و چیز کنه، ولی اینجوری نیستش. همینجوری که میفرمایید تو شادی ها، تو غم ها، تو سختی ها، تو گرفتاری ها این بیبی بزرگ نهایت تلاشش رو میکنه، کمک به کسایی که احتیاج به کمک دارند. خیلی وقتا مردم شهر، ایل میخوام برم پیش این متخصصا، بیبی ساکنه وساطت بکنه، یه زنگ میزنه و با همون زنگ قضیه حله. و به همین خاطر ما به عنوان بیبی ایل ایشون رو میشناسیم. همه فکر نمی‌کردن که بتونن با بهمن‌بگی ارتباط برقرار بکنن، مگر اینکه در یه جایی، در یک بازدیدی، در یه چیزی خودش رو برسونه به بهمن‌بگی، حالا به ترکی بگه محمد خان یا بگه آقای بهمن‌بگی من یه همچین مشکلی دارم و آقای بهمن‌بگی. ولی بیبی همیشه در دسترس ایلیاتیا بود، هنوزم. بچه‌ای گرفتاری داره، بعد نمیدونم بیماری داره. بیبی فرزند من مثلا چه فلان بیماری داره، فلان بیمارستان و این گرفتاری مالی، حالا هر چیزی، و بیبی هستش که زنگ بزنه به اون دکتر، به اون دکتر، به اون دکتر که همه بچهای بهمن‌بگی هستن. بعد از اینکه استاد بهمن‌بگی تهران فرار کرد و برگشت، من به نظرم میاد اگر خانم کیانی نبود این همه دستگاه ماندگار نبود. اگر خانم کیانی نبود من این همه برای آقای بهمن‌بگی نمی‌تونستم فعالیت کنم. تنها کسی که از ما حمایت میکرد خانم کیانی بود. هر کس بود خسته میشد کنار میومد، کنار میکشه، ولی ایشون موند. این همه زیبایی ها، این همه شیک و جلالی که اینجا هست به مدیریت و نظارت ایشونه. من مقیم امریکا هستم، ولی دیگه اصلا بعد از کرونا نرفتم، نمیرم، اصلا دوست ندارم امریکا را. هیچ. من از صبح که بلند شم تا شب حداقل 10 12 20 تا تلفن دارم، برای مریضا، برای دادگاه، برای مدرسه، برای او، برای ای. اونجا نه، اونجا اینطوری نیست که شما بلند شید بیاید اینجا با من مصاحبه، نیست اینطور. اشایریات در خونه ما بازه، از لور و ترک و عرب و باسی هر کس کار داره. تو اعتراضات من 42 تا دانشجو آزاد کردم از زندان. این دانشجو کاری نکرده، این دختر کاری نکرده، یا شعار داده. سعدی می‌فرماید نگه کن میان زندانیان که شاید بود بیگناه در میان. حکومت به دست کسانی خطاست که از دست او دستها برود.